سلام، دکتر سمیرا کرباسیون، متخصص پوست، مو و زیبایی هستم. همونطور که جلسه قبل گفتم که خود آکنه انواع مختلف داره، اسکار آکنه انواع مختلفی داره. یه موقع یه مریضی میاد پیش من درمان اسکار آکنه میکنه، خیلی راضی، 70 تا 80% خوب میشه. میره دوستش میاد میگه که دوستم اومده اینجا خیلی خوب شده، منم میخوام به همون نتیجه برسم. غافل از این که نوع اسکار آکنه ایشون با نوع اسکار آکنه ایشون کاملا با هم متفاوته و من بهش میگم متاسفانه شما 20% بیشتر نتیجه نمیگیرید. علتش اینه که نوع اسکار آکنه با هم دیگه متفاوته. به طور ساده میتونیم بگیم که ما 3 تا 4 نوع اسکار آکنه داریم. بعضی از انواعش مثل اینه که نوک چاقو رو گذاشته باشی فرو کرده باشی توی سوراخ‌های درشت که بعضی وقت مریضا میان میگن که ما منافذ پوستمون باز شده. در واقع اینا منافذ نیستن، اسکارهای آکنه‌ای هستند که به صورت آیس پیک یا نوک چاقو انگار خورده باشه. اینا بدترین نوع اسکار آکنه است که خیلی سخت به درمان جواب میده. نوع درمانی که استفاده میکنیم کاملا متفاوته با اون اسکارایی که مثل اینکه یه رول رد شده باشه از روی پوستشون و اینجوری بود شده باشه. اونها بهش میگن رولینگ اسکار. اونها خیلی خوب به درمان جواب میدن. با یه لیزر ساده 50% بهتر میشن. بعضی از انواعش هستن که حالت مکعبی دارن، حالت بریده اینطوری رفتن تو، نه حالت رولی نه حالت تیزی، حالت مستطیل رفته تو. خب باز این هم نسبت به اون آیسپا بهتر جواب میدن ولی نوع درمان فرق میکنه. بعضی وقت ما توی یه صورت همه انواع رو با هم داریم و بسته به اینکه روی کدومش ما چی کار بکنیم میتونیم نتایج مختلفی بگیریم. تاکیدمون روی اینه که آکنه حتما درمان بشه که اسکار نذاره. یه موقعی خب دیگه درمان نشده، کار از کار گذشته و اسکار ایجاد شده و ما باید اسکار رو درمان بکنیم. بهترین کاری که میشه کرد اول اینه که یک متخصص معاینه بکنه. روش‌های درمانی رو به شما کامل بگه، بدونید که چه کارهایی باید بکنید، قدم به قدم جلو برید. با یک روش معمولاً به نتیجه نمیرسیم. یکی از بهترین درمانایی که الان وجود داره که برای همون ممکنه که چاقو گفتم فرو رفته استفاده میکنیم، بهش میگن تکنیک کراس یا TCA نقطه‌ای. اسید با درصد بالا با نوک خلال دندون یا نوک سرنگ حالا توسط متخصص زده میشه توی این سوراخ‌ها. اینها دچار فراست میشن، کراس میشن، در واقع زخم میشن و بعد که میخواد این زخم بهبود پیدا بکنه کلاژن سازی انجام میشه و کف زخم میاد بالا. یعنی گودی شما اگه فرضاً نیم میلیمتر بوده میشه 25 صدم میلیمتر. بعضی وقت با یه جلسه خب ما به اون نتیجه که میخوایم میرسیم، کف میاد بالا و بعد روش میایم مثلا لیزر CO2 میکنیم یا تیکسل میکنیم یا میکرونیدرینگ میکنیم، روش‌هایی که سطح آکنه رو به اصطلاح مسطح میکنن که بتونیم کف رو با رو به هم برسونیم. پس این از یکی از درمان‌های بسیار ساده و خیلی کارآمد اسکار آکنه. یه نوع دیگه از یکی از روش‌هایی که جدیداً چند سال 2-3 ساله که خیلی استفاده میشه و خیلی اثر خوبی داشته، سابسیژن بوده که حتما همتون اسمش رو شنیدین. سابسیژن روش بسیار مؤثر در درمان اسکار آکنه است. علتش اینه که در واقع میاد چسبندگی‌هایی که اسکارهای سطح پوست با عمق پوست پیدا کردن رو میبره، یک برش ایجاد میکنه. پس کنید این سطح پوست، این عمق پوست، یک رشته‌ای بین سطح و عمق ایجاد شده، این رشته با سابسیژن قطع میشه و این کف اسکار دوباره میاد بالا. پس یکی دیگه از روش‌های خیلی خوب سابسیژنه. روش‌های دیگه شامل تیکسل، میکرونیدرینگ، تزریق چربی. الان نوین‌ترین درمان اسکار آکنه و مؤثرترینش تزریق نانوفت هست که باز این خودش جلسه‌ای برای خودش میخواد که میخوام در موردش صحبت کنم که این چی هست، چی کار میکنه و چقدر موفقیت آمیز بوده. لیزرها، انواع لیزرهاست. میکرودرم واقعا روی اسکار آکنه تأثیری نداره، اختلاف کردنه و درمان‌های ترکیبی حتما باید همزمان به فاصله 1 ماه 1 بار روش جدید انتخاب بشه برای مریض. حداقل 3 تا 5 جلسه حتما نیازه که اسکار بهتر بشه و نهایت این که انتظار این که 100% اسکار آکنه از بین بره از هیچ کس و در هیچ کجای دنیا نداشته باشین. خیلی که خوب اسکار آکنه جواب بده 70 تا 80%، متوسط 30 تا 50%. پس اسکار همیشه میمونه، فقط با درمان بهتر میشه.